سلام، امیدوارم که عالی باشین. به چنل من خوش اومدین. ماریا هستم، با آموزش آشپزی و شیرینی‌پزی در خدمتتون هستم. قصد دارم که انواع آشپزی‌های مدرن و حتی سنتی رو توی این کانال بهتون یاد بدم. امروز میخوام سس کارامل رو با هم تهیه کنیم. بسیار کاربردی و بسیار همه پسند هستش و راحت هست، با تعداد مواد بسیار کمی تهیه میشه و از نظر تست و طعم خیلی خوشمزه تر از نمونه های بازاری هستش. تعداد اجزایی که ما برای تهیه کارامل نمکی لازم داریم فقط 4 مورد هست. خامه صبحانه هست، کره هستش، شکر و نمک. همین با همین 4 تا قلم ما میتونیم سس کارامل نمکی رو تهیه کنیم. مهم داره تهیه کارامل نمکی. اولی و مهمترینش اینه که مواد اولیه‌مون باید به دمای محیط و حتی گرمتر باشه. مثلا خامه رو برای اینکه به کاراملمون اضافه بکنیم حتما باید گرم باشه، نه حالا در حالت جوش ولی گرم باشه. و کرمون هم حتما باید به دمای محیط برسه و یخچالی نباشه، یعنی کاملا بتونیم راحت با چاقو یا قاشق بتونیم برش داریم و به کارامل اضافه. نکته مهم دوم ما اینه که ظرفی که ما درش داریم کارامل رو تهیه میکنیم، ظرفمون باید یک قطر مناسبی داشته باشه. ظرف‌های استیلی که از بهترین ظرف‌ها برای تهیه کارامل هستن. معمولا ظرف‌های استیل کف تقریبا قطوری دارن که دما رو در خودش نگه میداره و زود گرم یا سرد نمیشه. و اینکه از نظر سیف بودن و سلامتی ظروف استیل از بهترین ظرف‌ها هستن. به غیر از ظرف استیل میتونیم از ظروف پیرکس هم با احتیاط استفاده کنیم. ترجیحاً ظرفی که درش کارامل تهیه میکنیم باید یه دیواره قابل قبولی داشته باشه، چون کارامل سوزاننده خیلی خطرناک و بدی دارن. بنابراین وقتی که ما مایعات رو بهش اضافه میکنیم ممکنه جوش کنه، بخار ازش بلند بشه یا حتی به بیرون پرتاب بشه. برای همین بهتر که یه دیواره داشته باشه که اگر غل زد و به بیرون ریخت رو دستمون نریزه و آسیب نبینیم. و به باز بهتر از قابلمه‌های 2 دسته قابلمه‌های تک دسته هستن که دسته‌های بلند دارن و با تک دسته ما بتونیم اون رو کنترل کنیم. یکی دیگه از نکته‌های مهم توی تهیه کارامل استفاده نکردن از قاشق‌های فلزی هستش. ما میتونیم از ریسک یا قاشق‌های سیلیکونی استفاده کنیم و یا قاشق چوبی. خیلی ها در تهیه کارامل میگن که به هیچ عنوان دست نزنیم، به هیچ عنوان هم نزنیم. بله اینجوری هم میشه، ولی من خودم شخصا هم میزنم برای اینکه یک نواخت دما زیر و روی شکر پخش بشه و از زیر شکرم نسوزه. بنابراین بالا پایین کردن شکر موردی نداره، به شرط اینکه قاشق ما فلزی نباشه و قاشق چوبی یا قاشق سیلیکونی بهتر میشه باش کار کرد. بریم که با هم دیگه سس کارامل نمکیمون رو تهیه کنیم.